سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه و تا اینجای دوره تونسته باشید از مطالب استفاده کنید. هر جا که سوالی براتون پیش اومد میتونید اونو داخل گروه بپرسید و من پاسخ سوالاتتون رو میدم. یه سری بخشا از قسمت ساخت نرم افزار و ایندیویدوال موندش، اونها رو اگر رفتید سراغش و براتون سوال پیش اومد بیاید از آن بپرسید. زیاد توضیح خاص دیگه ای نداره. اگر طبق همین تمپلیت هایی که اینجا ساختید رفته باشید جلو، اونها هم براتون کاری نداره و میتونید راحت نرم افزارتون رو بسازید. خب میریم سراغ بخش گیم میکر تا ببینیم چه بازی هایی رو میشه با سایت اپسگیزر ساخت. اولین بازی که میشه ساخت تبد کوکی نام داره. اگر اشتباه نکنم یک تایمی رو مشخص میکنه و شما تو این تایم باید روی یک کوکی یا شیرینی تپ بزنید و کلیک کنید روی صفحه و تعداد و سرعتی که دارید این سرعت ثبت میشه و یک رکوردی براتون در نظر گرفته میشه که بازی تفننی و خیلی ابتدایی هست و زیادم چی میگن تنظیمات خاصی نداره. شما میتونید کوکی رو تغییر بدید و نوع شیرینی رو تغییر بدید، بک‌گراندش رو عوض کنید. اینجا هم اون جملاتی که مثلا دارید موقعی که تب میزنید جملات رو بهتون میگه. مثلا سرعتتون خیلی بالا باشه مثلا میگه کول تب، سوپر تب. اینا رو میتونید تغییر بدید و به دلخواه خودتون اونها رو تغییر بدید و عوض کنید. خب این زیاد چیز خاصی نداره. نکستو میزنید، اپ اسمش رو مشخص میکنید و دانلودش میکنید به همین سادگی و هیچ تنظیم خاصی نداره. یه 15 گیم داریم اینجا و 15 بازیه که مخصوص بازی های پازلیه. شما میتونید اینجا عکس اضافه کنید و همه عکسایی که اضافه میکنید تبدیل پازل میشه. در نهایت 15 تا پازل کنار هم رو میتونید داخل این بازی بسازید و داشته باشید. اون هم زیاد تنظیمات خاصی نداره، فقط کافیه که عکس ها رو اضافه کنید. دیگه تو این قسمت چیز خاصی نیست. مثلا قسمت کویز رو هم میتونیم با هم دیگه ببینیم. اینجا یه سری کتگوری باید مشخص کنید و مثلا بگین کتگوریه چه عکسی داره، کوئسچن تایپ یا نوع سوالاتش چه نوعیه، تکستی هست، عکسی هست و اسکرچ هست یعنی کشیدنی و نقاشی هست، یا مثلا 4 تا عکس باید بین این عکس ها انتخاب کنن. انسر تایپش یا جواب سوالاتش در چه نوعی هست. مالتی پل وریانت فکر کنم منظورش اینه که چند تا پاسخ داره. تروفات یعنی صحیح و غلط. بیل فرام لترز یعنی از واژه ها و حروف استفاده میکنه برای جواب. و فور ایمیجز که همون کوئسچن تایپ فور ایمیج که اینجا دیدیم اینجا هم داریم که 4 تا عکس بین این عکس ها انتخاب کنه. و اینجا دیگه میره سراغ پرسیدن سوال که سوال چیه، جواب درست و جوابهای غلط. و با استفاده از ادمور میتونید سوال اضافه کنید. یه سوال با استفاده از نیو میتونید کتگوری جدید بسازید. و اینجا هم دیگه میرسیم به تنظیمات کلی برنامه. تکست کالر یا رنگ متن چجوری باشه، باتن کالر رنگ دکمه ها چجوری باشه، باتن تکست کالر رنگ متن دکمه ها چجوری باشه. آپلود کرکت انسر ساوند موقعی که یک سوال درست جواب میدی چه صدایی پخش بشه، موقعی که یک سوال رو اشتباه جواب میدی چه صدایی پخش بشه. و موزیک بک‌گراند بازی و آپلود فونت اینم برای فونت بازی. اگر فونت خاصی مد نظر دارید میتونید از این قسمت اون فونت رو آپلود کنید. این هم دیگه تنظیمات خاص و چیز دیگه نداره. اینجا میتونید بک‌گراند بازی رو تغییر بدید که الان به صورت پیش‌فرض همچین بک‌گراندی داره. یک بازی سوال محوره، یه چیز تو مایه کویز آف کینگ، ولی خب خیلی کوچیکتر و خیلی جمع و جورتر و آفلاین. اینم بخش اگزمه که باگ این قسمت اینه که شما باید اول این نرم افزار رو بسازید، بعد بیاید داخل بخش ادیت داشبورد اپسگیزر و اونجا اون رو تغییراتش رو اعمال کنید که چون حالا اون قسمت برای ما غیر فعاله یکم
بلا استفاده میمونه این بخش. خب ما صفحه پاپولار رو با هم دیگه بررسی کردیم دیگه. توی ویدیو بعدی میریم سراغ بقیه بخشا و تب‌ها.